من بذارت نون خواهی دیز ناری؟ نه آرتا بیاریم بخوام ما بیا آرتا بیا تا بیا داخل که نداره هیچ ناریم بخواه نون خواهی خوره بیا نون ماما نون بیا هیچی نیسته ماما ماست نیسته یو نمچه مگه ماسته نه ماما ماست نری ماس نیست دادا ماس نی نمیچه ماما دیدیش ماست خواهی کاش پیداشتی ماست سرویسش آرتا نمچه ماست نیسته بیا درده دیگه بیا تنو بمدی نوسا باید نبرن یا دو زایات زب کرن این دوره برش هات میشید مقاله داری سه زایاتش میشه برز رو برداشت کن زینا پیچه دی ماسته نمو ماست نیسته درده دیگه این نمچه فیچ ماسه اگه بوز داشتی میاد پیلای من تا بوز بسیم ماما چقدر شیر و ماسته اینه خرج میدی اومی تو آرتا سلام خدمت بینندگان عزیز این 2 روز آقای اپراتور نیومدن چون کار اداری داشتن و خودم مجبور شدم این 2 روز فیلم برداری کنم امروز مادرم رفت و برادرم رو داخل روستا آورد ولی پدرم نمیدونه بینندگان عزیز خودتون دیروز شاهد بودید که پدرم سند کلبه رو رسمی کرده و قصد داره که ما رو بیرون کنه و الان ما به جز این زمین که به نام مادرم هست هیچ سرپناهی نداریم و قبلا میخواستیم این رو درست کنیم ولی مصالح نداشتیم و بلوک کم آوردیم و الان ما به بلوک و مصالح ساختمانی نیاز داریم ولی خب نمیتونیم تهیهشون کنیم اگر که اینها رو تهیه نکنیم ممکنه آواره بشیم و نتونیم اینجا سر کنیم و الان آرتا رو هم مادرم آورده خیلی دلتنگش بودیم امروز هم قصد داریم تا یه مقداری هم سبزی آورده بودیم و الان میخوایم بکاریمشون تا رشد کنن تا بتونیم برداشت داشته باشیم ازشون چون خیلی از بینندگانم به ما توصیه کرده بودن که این طرف کلبه رو مقداری سبزی بکاریم تا بتونیم ازشون برداشت داشته باشیم و اینجا اونها رو بکاریم سکو این تخم سبزیجاته البته 2 نوعه یه نوعش خب باید برزی میرو برسم که یه نوعش نه باید کاملا بپاشیم دنا بیان یه نوع شرطی رو یه نوع داشتم باید ایره بکاریم ها باید قشنگ بکاریم چوش رشد کنن تو ما هر روزم اوی خواهم ها تو اونوری حالا درسته یه خورده اذیتی بود این همسایه خو این داره او داره هم قاعدی بششی کنیم ولی خواهد بششی این خیلی زیاد مامانی حالا هم خب همی اینو بی خمو هم به خاطر می یه داروری که خواستیم تهیه کنیم سیپات مجبور بیم تانچه هم بفروشیم الا چطوری این آبیاری کنیم اینه و آب نیاز دارن تا بخوام رشد کنه اینه با هر روز آیاری رو خب مخصوصا اون اخ مجبوریم به خاطر درمان تایم رو بفروشیم بدی خب همسایه هم چه رنتسی او بعضی وقتا آقا ریزنه
یه باخت تو لوله چشی کنین، لوله چشی خودی مالوده خیلی جنونوگی. مبلغ زیادی هم میخواد تا بخوایم لوله چشی کنیم و اینو نبخوایم همین او بیاریم. فعلا این یک کوری. بعد باید کاملا خاک کنیم که کاملا پوشیده بود. امیدوارم رشد کنیم بتریم هر روش رو آبیاری کنیم. اگر پیر بداشتیم میترسیم لوله بستونیم این کنیم ایری بیایم آب چشیم. مامان جز لوله یه چیزی هم هسته مامان پرستن باید حتما بزنیم چون پرندیه یا مثلا حیوجه تعالاق این هم شوید یا دور کلبه میتونه بخورن. و فنس هم احتیاج داریم چه بخوایم بزنیم ایرو که حیوان جلو سیر نیان اینو بخوره وقتی رشد کنه. بعدی تریم و شو درآمد داشته بون بتریم بفروشیم شو هم اگه خیلی رشد کنه. دوست رفتیم آرتان رو بردیم ها همش استرس دارم که بیاید چی بگو. بینندگان عزیز آرتا من حیات داشت بازی شد دایما آوردیمش حالا بابام نونه ولی خیلی دل تنجش بیم. آرتا نره بیا دادا بیا آرتا چی دست نازا کسی کجا تو برده یه کثیفه حالا باشیم 1 2 3 پاش بازی کسامو بیام اما مو آتا خواستیم که ما چیز کنیم ولی خود دنیا قای پراتو نترس بیا تا هم خلا داره و آرتا مواظبتی کنه. اما هم خوش کار داره خیلی درود نترس بیا ما هم نیترین زیاد اصرارش کنیم ولی خب موبایل مال ها نه فیلم برداری کنه. چه گوشین دامونم واقعا دستش در نکنه که بتاری فیلم برداری کنه. ایگه دوباره یا مستونش اگر تای موبیده اجازه بودایی ترسم وش درس بخونم ولی خب گوشی احتیاج داره. ما تا فعلا موقتی یه رو چطوری بیان بودنش هم ایرنه هم بالا نه اون حس داخل اولاغم بردم بستم بالا چه گفتم این خورده بزنه این آبخوش هم بیرون
هر روز باید آبیم شو با من تا بار به اشتراچه هم قشنگ رشد نیستی هم خرجی خونم هم بتونیم مثلا یه چیزی اضافی یا چرقه بتونیم بریم بفروشیم. خوشش خیلی خوبه ولی ها دوباره باید بیم شو ولی خنه تریم اونا تموم کنیم بلش تا حداقل یه سی بخوریم بعد اضافه من بچشونه ها آرتنه کی بود ها کی گویی تو نگاه کن دوست داشتم بابا دل متنجابی بیشش آوردیمش مجالبی چابه آقاها بردش جمعه چه دنیا عزیز بیا آتا باش همین دور بعد باش روزی که من نگفتم باید چی کنه نه اون چیزیست که بابایی نشونه من رفتم نمیدونم یه معلومه چی کنی چی کار داری؟ من خواستم تو صاف کنم کبرتی نیست کن کنی کرمه منی باید جل گفتم بود باطن دارم باید حرف بزنم یادش بیاری کن کرمه منی اینه تا بازی کنه ولش که کرم و من تا نیرینی برداشت با بردمش تایت نومن دنبال چند فقط به خاطر شرایطم به خاطر چه آواره بیام سیگام بچه نمایی مورد قلبم ویسا کن خواهد چی بچه نبرده آرتا قطعه مامانی ویسی آرتا بابا خیلی کنی خاطر مو ویسه یه هم دوی داره دوشی خاطر مو ویسه آه بچه بری که را تا اونو من نازی چی کنه رومه جدی است و دومه من باش رفتم تو همین باید زنگی شدیم چه آرومه شدم باید مواظبه که تیگوه بیا برا بیا برا که بیتی برا چه خیره ما کار زنده ای داریم بیا برا آرتا میخوام برم ابامو بیایی ها نوت سی نیایی یه نوت پس با مامانی می ها پس با مامانی می بابا ها دردم چونو تاتیلی بشی تش بازی پیدا خب میره بهتر راحت رمز خب برا سنف راحت تره هر بچه ای با که مادرش تو برا پس جورتی ها جیریوی این مدتی چی نیمش بی به خاطر شرایط تو میره تنسمون هم بیارمش حالا دوجه شما کلبه ما مادرش هم بطنه برام هم برمی نبرمش؟ نه به هیچ وقت نیمت نه چی نیشمو پشیمونه بیا دویت هم 1000 تا حرف زی از ید موچه برد آبارش من خدا را شد او رو نبی بردش رو ببین یارم موسه حتما الان رو خاطر پاسگاه بیا به خاطر آرتا درجی رو بده نرفتم بیارمش هرچی من میره ورتی دا آدر برای هر ماموری هرچی نخه بردا بیا یه ایره هی کاشتی کنیم بزنم این مردم میگو این صبح چیه سیتی گو میخوام ساخت ساز کنم خرجی بچیل ما آنو سرزاد بکارم سی خرجی بچیل باشه رب کار تا صبح هی بیام بزنیم سره میشه چی میگه صبح ها گیره میگه کلوه نامه نیگه آب تسراتی و باید کاشتی من قرار نمی کل بطن بسعودی برای بالا و محیطمان کنه بابگوتی بیو کمه چه معنی خواه کمه چه بابگوتی آنگویتی خوش شغل داره بابا خوش محیط بانه ایره داخل زنجل مواظبتی کنار زنجل
زنجیره نترسم. همین بعد تا بسیم میره بی و خلاص بردی ها؟ چرا خبر داری؟ خلاص بردی تانسی هم مثلا بونی فروتی و خلاص بردی تانسیه بردم براتم پام افوناچی بیت کبی رفتی سر او چه هستی خلاص بس کن من بردم یه ذره بس آتی بچه گرسنه‌ایه تو عشق کنم؟ مثلا برام آتالا نه آرتا با تیمینه با تیمه بیستی یعنی با تو با تیمه بیستی بدون آت کلبه نیتونه شیگین یعنی خیلی بگو چیز معابه شکایتی بگو کلبه بالای سر بطیل میه سرپناه دارم بطیل نیمه آبه دام آه هاتی چیزی ظلمه میگیری یو اگه واقعا کمه طلاق بی بخدا واقعا این رو باز زندگی کنم نه هم میتونم حالا شد میخوایی دا طلاق هم بی یا سیدی نگه واقعا زمزار کنم داری من رفتم با قانون من هر چی قانون داشتی برای میگه قانون خب میرم یا همت کن برای قانون بیا خب اوزا میرینات هیچ این قبول است که میگه چطور قبول میکنی؟ مثل صاحب فکر نکنید هم مثل صاحب بود بابا برو اذیتمون نکن. مایان ایشان مامانی سونا با شکایت کنم ایما با تو نیم ایمان اذیتی کنی. آقا ویس میره ویس دوباره خواب سکن هزانه داشتی نبتی سونا دلیل مدرک دارم همین ویس آرتا داداشی آچه دوباره ماما بابا را داره ببند تا بیا ماشین تمی رو ماما جونو به تجود دوزی کو دارم بو هم چی نیاودر ماما هیچی هم نوریم بخوریم بس نمونه باید چنین خوابی ماما بخوریم ماما بزاز نون خواهی دیز نوریم نه آرتا بیا نون خواهم ماما بیا بیا جونو تا بیا دوغانو بخوریم که نداره هیز نوریم بخواه نون خالی خوره بیا نون ماما نون بیا هیچی نیست ماما ماست نیست یو نمچه نمچ مگه ماسه نه ماما ماست نری ماس نیست دادا ماس نی نمیچه ماما دلیش ماسی خواهی کاش پیل داشتیم ماسی سرویسش آتا نمچه ماس نیست بیا درده دوگم بیا تنو بمدی ناسا باید نبرن یا دو زایات جمع کنم
یعنی دوره برش شاد میشید مغازه داری سزای آتش میشه برز رو برندش کنه زینا میچدی ماست نمو ماست نیست درده دیگه این نمه چه فچ ماسه اگه بوز داشتی میاد پینوی میاد تا بوز رسونیم ماجا قد شیر و ماست اینه خرجون بیا امی تو آرتا چونم که گوینم دوری گفتی ماسته مامان اینو یه ماس نیست نمچه نمیچه مامان نمیچه اینه ماست نیست درده دیگه مامان الان پتی هم خدا شد چه ولی مثلا سیخمون مثلا باز بهتر میگه آرتا گناه دار دلش ماسی ولی الانم به خاطر زنج کار نیست خدا را شکر ما اینو میره داریم بخوریم خدا رضای مرتبه شو شغل میخوادیم این بازم خدا میشوش کنیم مامان بجرم نبوسو برم یکی زایات زمیتون مامانی اگه مثلا بهتر باز داشتی مثلا لااقل ندادن ماست داشتیم که مثلا لااقل بخواییم آرتا لااقل نجیدی به ماسی ها ما باز خیلی خوبه تو هم شیر ماست دو همه چی کره ولی خب ما سکن خیلی جرونه دونه 50 میده با چرش میشه دونه 50 آرتا بیا ماس بخور بیا ماس بیا ولش کن ماما ولش کن بهترین میگم آفرین آرتا یه قربونت برم جونم وای نو حالا میسه قومه کنه بشکنه ماسته آرتا ماشی برای چه امروزون بیارم ما پیلم نداریم چپ ساعت اینو به جو تفخم ما پیلم نداریم اصلا ویروسی سیاه مال ماشین داره باش بازی کنه بلش کن تاها بل بیا تاها ولش کن نه ماما من یرم بیا بلش کن بیا آفرین آرتا بیا 1 2 3 نه قل نباب خود گفته میسوزی ماما حواست انا چه دیگه Abre o saquinho. Chega. Eu vou ganhar o cheiro. Eu. ماما یه تمیزه؟ ها، گیر برو